اگر پشت قیماق خوشمزه وطنی ما دق شدین، پس ویدیو را تا آخر ببینین. در این ویدیو همراهتان طرز دهی قیماق وطنی را شریک ساختیم. اگر دوست داشتین یک بار امتحانش بکنین، بسیار ساده هست اما کمک باید دقیق باشین. قبل از اینکه بریم به طرف طرز دهی، از تک تک عزیزایی که این ویدیو را لایک میکنین و کامنت میگذارین تشکری میکنم ازتان. خب میریم به طرف طرز دهی. در ابتدا به اندازه 2 قاشق غذاخوری شیر ضرورت داریم، 2 قاشق چایخوری هم آرد. اینا را با هم مخلوط بکنین. بعد از اینکه مخلوطش کردین ایره کنار بگذارین. بعداً به داخل ظرفی که قرار است قیماق را آماده بسازین به اندازه 6 گیلاس شیر اضافه بکنین. در جریانی که شما قیماق آماده می سازین متوجه باشین و وقت زیادتر بدین، به خاطر از اینکه از پیشتان نسوزه یا پایان شیر نچسبه، به خاطر که بعداً بوی بد میته و اصلا مزه قیماق معلوم نمیشه. و همین قسم اشور داده برین و بادکش بکنین شیره. قسمی که در تصویر میبینین بعد از اینکه شیر به جوش آمد 1 گیلاس ویپینگ کریم اضافه بکنین بالایش و در ادامه بازم بر 5 دقیقه دیگر بگذارین که کاملا موادتان آماده شوه، یعنی به جوش بیایه. بعد از اون میتونین به داخلش آرد و شیر را که از قبل آماده ساخته بودین اضافه بکنین و بعدا بازم عین کار انجام بدین که شیرتان کاملا به جوش بیایه و رویش کف بکنه. و بعدا برای 1 ساعت دیگه شیر را بالای حرارت کم بگذارین. اصلا از قاشق چیز استفاده نکنین، بمانین که خودش آهسته آهسته رویش قیماق بگیره. قسمی که شما فعلا در ویدیو میبینین و این هم 1 ساعت بعد از این است که ما بالای حرارت گذاشته بودمش. بعدا از حرارت دورش بکنین و برای 8 ساعت داخل یخچال نگهداری بکنین. 8 ساعت بعد به این شکل آماده میشه که شما فعلا در ویدیو میبینین. بعدا با استفاده از 1 قاشق یا کفگیر همین قسم دور قیماق را جدا بسازین. میتونین رویش برش هم بزنین بگیرین و همچنان اگر دوست داشته باشین ساده هم از روی شیر قیماقتان بردارین. و حال هم قیماق ما کاملا آماده شده. همراهتان وعده میکنم 1 بار امتحانش بکنین، عین مزه قیماق وطنی خود ما را میچشین. بسیار زیاد خوشمزه و یک مزه کاملا متفاوت داره. خب دوستای عزیز، از شما خواهش میکنم که ویدیو رو با دوستای عزیزتان شریک بسازین تا باشه او عزیزا هم ویدیو را بیننده باشن. در اخیر ویدیو بازم یک تشکر خاص میکنم از عزیزایی که همیشه از پیج ما حمایت کردین و تا حالا ویدیو رو تا آخر بیننده بودین. تشکر از کامنت های مقبولتان. همچنان هر جای باشین خوب و خوش و خرم بمانین.